به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تارخ هستم و مبحث امروزمون مبحثی هست که مربوط به ترکیب اصول خودباوری و اعتماد به نفسه. من به شخص احساس میکنم که زمانی که انسان یاد بگیره به عنوان یک پدر و مادر با خودش رفتار کنه، میتونه این اصول رو با هم ترکیب کنه و شرایط موقعیت زندگیش رو به زیباترین شکل تغییر بده و زندگیش رو کاملا متحول کنه. براتون قطعا این سوال توی ذهنتون پیش میاد که اما به چه صورت، چه اتفاقاتی با این رفتار قراره توی زندگی ما بیفته؟ یه سوال ازتون میپرسم. زمانی که ناامید هستید، آیا فرزند خودتون رو دعوا میکنید، سرزنش میکنید، کتک میزنید؟ قطعا نه. اما ما مدام این کار رو داریم با خودمون میکنیم و با کودک درون خودمون و بنا به رفتارهای بدی که با خودمون و با کودک درون خودمون داریم، زندگی خودمون رو کاملا به شکلی بد تغییر دادیم. اما قرار تغییر و تحولات جدیدی رو توی زندگیتون تجربه کنید. تا انتهای ویدیو با من باشید. هر انسانی برای اینکه بخواد توی زندگیش به موقعیت و شرایط‌های مختلفی دست پیدا کنه، اولین چیزی که خیلی خیلی مهمه اعتماد به نفس داشتن و عزت نفس داشتنه که متاسفانه توی زندگی ما به شکل‌های مختلفی رفتارهایی با ما شد که این عزت نفس و اعتماد به نفس ما آسیب دید. اما کاری که باید انجام بدیم به عنوان یک پدر و مادر، زمانی که میخوایم با خودمون رفتار کنیم و نقش یک پدر و مادر رو با خودمون داشته باشیم چیه؟ اولین کار اینه که یک روال جدید برای خودمون بسازیم. به چه صورت؟ زمانی که کودکی میخواد مدرسه بره، درس بخونه، پدر و مادر چجور باهاش رفتار میکنن؟ نظارت روی درس خوندنش دارن، نظارت روی رفتارش دارن، نظارت روی این دارن که شب به موقع استراحت کنه که صبح بتونه خیلی سرحال از خواب بیدار شه، تکالیفش رو انجام بده. زمانی که توی مدرسه هست جوری رفتار کنه که به هر حال نه آسیب ببینه، نه کسی بتونه آسیب بهش بزنه و روی خورد و خوراکش، روی هر چیزی که مربوط به این کودک باشه نظارت دارن. پدر و مادرهایی که از سر دلسوزی به شکل‌های مختلف سعی میکنن همه چیز رو خیلی قشنگ توی رابطهشون با فرزندشون کنترل کنن. حالا بیایید تصور کنید که اگر شما خودتون همین رفتار رو با خودتون داشته باشید چه اتفاقی میفته؟ زمانی که شما برنامه خودت رو داشته باشی، زمانی که بدونی صبح که از خواب بیدار میشی یک سری برنامه ریزی هایی برای خودت داری، روتینت رو داشته باشی، برای سلامتیت برنامه ریزی داشته باشی، برای هدفات برنامه ریزی داشته باشی، یک سری تکالیفی رو که میخوای انجام بدی، اینو مثلا میتونیم ما به عنوان شکرگزاری هایی که انجام میدیم اینها رو داشته باشیم. چرا؟ چون قرار یاد بگیریم، چون قرار انرژی درون ما متعادل بشه و کودکی که زیر نظر پدر و مادر داره تحصیلاتش رو ادامه میده، یک سری تکالیفی رو که داره انجام میده، معلم نظارت داره، پدر و مادر نظارت دارن و اون ناظرهای حقیقی پدر و مادرها هستن، قطعا نظارت روی خوشخط نوشتن، روی این که درسشون رو درست بخونن، روی همه اینا دارن. اما ما به عنوان یک انسان خیلی وقتها نادیده گرفتیم کودک درون خودمون رو. نظارت نداشتیم روی این که ببینیم کودک درون ما چی میخواد، چجوری باید ارتقا پیدا کنه، چجوری باید زخمهاش درمان شه، چجوری باید یک سری چیزهایی رو یاد بگیره، چجوری باید نیازهاش رفع بشه. و این کودک درون ما به مرور زمان خفه شد و خاموش شد و هر آسیبی که توی زندگیمون، توی روابطمون، توی موقعیت‌های مالی، شرایط اجتماعی، هر گونه آسیبی که به ما وارد شد دقیقاً به خاطر همین زخم‌هایی هستش که به کودک درون ما وارد شد. و اما زمانی که تو نقش یک پدر و مادر رو برای خودت بازی می‌کنی، تو
امروز صبح قرار این برنامه رو برای زندگیت داشته باشی. هدف گذاری تو انجام میدی. از صبح که از خواب بیدار شدی مثلا شوک گذاری تو انجام میدی، مراقبت رو انجام میدی، توی آینه که میری به خودت توجه میکنی، به خودت عشق میدی، به زیبایی بدن خودت توجه میکنی، به پوشش خودت اهمیت میدی و این کار رو که میکنید ناخودآگاه روی عزت نفس و اعتماد به نفس شما تأثیر میذاره. کودکی که به مدرسه فرستاده میشه پوششش برای پدر و مادرش مهمه. زمانی که این بچه وارد محیط مدرسه میشه تمیز باشه، بوی خوب بده، پوششش مناسب باشه، توی جمع دوستاش حرفی برای زدن داشته باشه، اعتماد به نفسش بالا میره، عزت نفس پیدا میکنه و به خاطر همین اطرافیانش و دوستانش سعی میکنن خیلی خوب و قشنگ و با عشق باهاش رفتار کنن، بهش توجه بیشتری میکنن. حالا همین انرژی باید برگرده به خودت. زمانی که به سلامت بدنت، به زیبایی بدنت، به سلامت جسم و روحت اهمیت میدی، به پوششت اهمیت میدی، ناخودآگاه تأثیر داره روی عزت نفس و اعتماد به نفست. لحظه ای که توی جامعه حاضر میشی، توی جمعی حضور پیدا میکنی، خیلی با قدرت رفتار میکنی، با قدرت حرف میزنی و همین باعث میشه که تو بدرخشی، دیگران با دید دیگه‌ای به تو نگاه کنن، نوع رفتارشون با تو متفاوت بشه. پس توی هر موقعیت و شرایطی از زندگی سعی کن برنامه‌های خودت رو داشته باشی. از لحظه‌ای که از خواب بیدار میشی تا لحظه‌ای که بخوای بخوابی نظارت داشته باشی روی تمام کارهایی که داری انجام میدی. شاید اولش سخت باشه. ما انسان‌ها آدم‌هایی هستیم که به شکل‌های مختلف بهمون منفی دادن و باعث شدن مدام درگیر افکار منفی باشی. از طریق جامعه، از طریق خانواده، از طریق دوست، به شکل‌های مختلف این القاهای ذهنی منفی به ما داده شد. اما قرار اینا رو تغییرش بدیم و همه چیز باید عوض شه. یعنی جای افکار منفی رو افکار مثبت میگیره. این بالا آمدن حس مثبت و مثبت نگری و افکار مثبت شاید اولش سخت باشه، اما مدام تکرار کنی، تمرین کنی و تکرار کنی، شرایط درون خودت تغییر میکنه و تو عادت میکنی که هر روز با این برنامه ها زندگی کنی. مورد بعدی که به عنوان یک پدر و مادر میتونی با خودت رفتار کنی، نظارت بر انتخاب کسایی که توی زندگی تو وارد میشن، کسانی که به عنوان دوست وارد زندگی تو میشن. دیدید مامان باباها وقتی که ارتباط دارید با بقیه، حالا چه توی محیط مدرسه باشه چه بیرون از خونه باشه، هر جایی هر گونه ارتباطی که بخواید داشته باشید، میخوان نظارت کنن دوستت خوبه، رفتارش خوبه، چجوری برخورد میکنه باهات، بهت احترام میذاره. و دقیقاً همینو به خودت بگو. اینی که من انتخاب کردم خوبه، رفتارش باهام خوبه، چجوری باهام برخورد میکنه، بهم احترام میذاره. و اون موقع زمانی که نقش پدر و مادر رو برای خودت بازی میکنی، اگر کسی از حد و مرز خودش پاشو جلوتر بذاره، از خط قرمز تو فراتر بره، با تو بد رفتاری کنه، کاری که میکنی بهش میگی تو حقی نداری با من اینجور رفتار کنی. دیدید؟ مثلا بچه شما زمانی که یه کودک داشته باشی، اگر جایی باشی دوستش که اصلا جرئت نمیکنه جلوی شما باهاش بد رفتار کنه. حالا اگر یه دفعه چشم شما رو دور ببینه و بخواد یه رفتار بدی باهاش داشته باشه، یه دفعه شما متوجه این رفتار بد بشی، همون لحظه عکس العمل نشون میدی. عزیزم این کارت قشنگ نیست، شما اجازه نداری اینجوری حرف بزنی، شما اجازه نداری این رفتار رو مثلا با دختر من یا با پسر من داشته باشی. و همین حد و مرز رو برای خودت داری مشخص میکنی. کسی که رفتار بدی با شما داشته باشه، بنا به احترام اگر دوست عزیزی داری، اول به شکلی بهش نشون میدی، رفتار میکنی، جوری رفتار میکنی که تو این رفتارت باب طبع من نیست، داری به من بی احترامی میکنی، من از این نوع برخورد و رفتار تو ناراحت میشم. و زمانی که رفتارش رو بخواد ادامه بده، میای اون شخص رو حذفش میکنی.
توی رابطه هاتون هم همینطور. وقتی که وارد رابطه میشید و همون موقع میفهمید که طرف مقابلتون با شما بد رفتار میکنه، به شما بی احترامی میکنه، قدر شما رو نمیدونه، سعی میکنه یه جوری رفتار کنه که به شما آسیب بزنه، حرمت تو رو، عزت تو رو، همه اینا رو میخواد زیر سوال ببره، اگر پدر و مادر تو اونجا باشن قطعا هیچ وقت چنین اجازه‌ای رو نمیدن و تو هم باید همین کارو بکنی. اجازه یک چنین رفتاری رو با من نداری. این حرفت منو آزار داد. این رفتار تو منو ناراحت کرد. حالا دیدیم وقتی که یه دوست خوب داشته باشی بهت بها بده، بهت احترام بذاره، باهات خوب رفتار کنه، چه حس خوبی داری؟ و همراهیش میکنی؟ توی رفتارت با خودت هم همینی. اجازه بودن آدم‌های خوب رو توی زندگیت میدی، اما اجازه نمیدی کسی که رفتار بدی داره کنار تو باشه و بخواد اون رفتارهاش رو تکرار کنه. و مورد بعدی، لطفاً خودتون رو ببخشید. رفتار مامان باباها رو دیدید؟ وقتی که بچه یه کار اشتباهی میکنه، پدر و مادر کاری که میکنن میگن که چرا این رفتار اشتباهو کردی؟ دیگه تکرارش نکن. در عوض این رفتار خوب رو انجام بده. این درسته. اینجا یه کارت اشتباهه. اما مدام هی نمیاد سرزنشش کنه تا آخر عمر تو فلان کارو کردی، تو فلان رفتارو کردی. بگذریم از محدود پدر و مادرهایی که از سر ناآگاهی یه وقتهایی اینو هی تکرار کردن، اشتباه رو تو چشم بچه هاشون آوردن. ما داریم از پدر و مادرهای آگاه صحبت میکنیم و شما هم انسانهایی هستید که در مسیر آگاهی هستید. پس هیچ وقت نمیاد مدام هی تکرار کنه، بزنه تو سر بچهش تو این اشتباه کردی یا من یادم نرفته، تو این رفتار بدو داشتی یا من یادم نرفته. نه، میبخشه. حالا تو قراره با خودت چه کار کنی؟ هر اشتباهی که تو زندگیت کردی قرار خودت رو ببخشی. دیگه قرار نیست تکرارش کنی، اما میپذیری اون اتفاقی که توی زندگی تو افتاده و به عنوان یک اشتباه میبینیش، اون تاریکی درون خودت رو، اون نقطه ضعف‌های خودت رو، همه اینا رو میپذیری. اینا بخشی از مسیر زندگی تو، از وجود تو بودن و تو قرار نیست مدام خودت رو سرزنش کنی. کسی که مدام خودش رو سرزنش کنه، عزت نفسش میاد پایین، اعتماد به نفسش میاد پایین، احساس تحقیر شدن داره، توی جمع نمیتونه حضور داشته باشه، حس میکنه همیشه توی جمع یه چیزی درونش کمه. عین همون پدر و مادری که مدام بچه هاشون رو تحقیر کردن، سرزنش کردن، دیگران رو مدام توی چشمشون آوردن، برو ببین فلانی چه جور رفتار کرد. دارم میگم اونها پدر و مادرهاین که از سر ناآگاهی این رفتار رو کردن. و اون بچه ها چه اتفاقی براشون میفته؟ همین انسان هایی که در مسیری افتادن که به شکل های مختلف یک سری خطاها در جامعه انجام دادن، مرتکب یک سری اتفاقات بد و ناگوار توی زندگی خودشون و دیگران شدن، همین آدم ها تحت تأثیر همون سرزنش ها و رفتارهای بد پدر و مادر یا اجتماع اینجوری شدن. و دقیقاً زمانی که تو با خودت و با کودک درونت این رفتار رو داشته باشی، همین آسیب رو به خودت و به کودک درونت میزنی. این تمام مطالبی بود که لازم بود بهتون بگم عزیزای دلم. خیلی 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 مهمه شفای کودک درون. 2 مدیتیشن کودک درون باهاتون به اشتراک گذاشتم، باز هم آماده میکنم و باهاتون به اشتراک میذارم. اینو خیلی مد نظرتون داشته باشید که کودک درونتون رو شفا بدید. هر اتفاقی که تا الان برای زندگیتون افتاده قرار نیست مدام به خاطر اون اتفاقی که توی زندگیتون افتاده خودتون رو بخواید سرزنش کنید. هر چیزی که توی زندگیتون پیش اومده خودتون رو با عشق ببخشید. مهم اینه که از این مرحله به بعد تو هر چی که میری جلو مسیرت رو قشنگتر انتخاب کنی، با هدف، با عزت نفس، با اعتماد به نفس سرت رو بالا بگیری. یادمون باشه ما تکه
اوکی از خداییم و ما اومدیم که قشنگ زندگی کنیم. و در انتهای این ویدیو یه چیزی رو که خیلی لازم میدونم بهتون بگم اینه که توی این مسیر متکی به خدا باشید. اگر یه جایی از زندگیتون یه اتفاقی رو میخوای بیفته برات، اون اتفاق نمیفته، دلیلش این نیستش که تو حقت نیست مثلا این اتفاق برات بیفته. زمانی که تو متوسل به خدا هستی و زمانی که از خودش هدایت میخوای، مطمئن باش اگر چیزی رو که میخوای برات محقق نمیشه یا چیزی یا کسی از زندگی تو حذف میشه، تنها به یک دلیله: قرار اتفاق قشنگتری توی زندگی تو بیفته. قرار آدم بهتری وارد زندگی تو بشه. من همه اینا رو تجربه کردم. من روزی تو زندگیم چیزی یا کسی رو از دست دادم که میگفتم بعد از اون همه چی تموم، یا دیگه آدمی بهتر از اون وجود نداره، یا دیگه زندگی بهتر از اون رو نمیتونم تجربه کنم، یا موقعیتی بهتر از اون رو دیگه نمیخوام، اصلا نمیخواستم تجربه کنم. میگفتم نه همین، چون دنیا محدود به همون دنیای کوچیکی بود که برای خودم ساخته بودم. اما زمانی که با بند وجودم تسلیم شدم و همه چیز رو به خدا سپردم، خدا به من ثابت کرد که رویا، دنیای تو انقدر بود، خیلی کوچیک، در برابر دنیای بزرگی که من آفریدم. من اینا رو میخوام به تو نشون بدم. این فرصت رو از خودت نگیر و شما هم همینطور این فرصت رو از خودتون نگیرید و با عشق، با آگاهی، با خودباوری، با عزت نفس و اعتماد به نفس این رفتارها رو با خودتون داشته باشید و تغییر و دگرگونی رو در زندگی خودتون ببینید. عزیزای دلم، پیشنهادی دارید، نظری دارید، حتما برام بنویسید. هر احساس قشنگی که داری، هر چیزی که هست برام بنویس. درخواست ویدئویی داری، حتما برام بنویس. و در نهایت با عشق بهت میگم که تو زیباترینی، تو بهترینی و لایق عالی ترین زندگی. مراقب خودت باش، قدر خودت رو بدون و یادت نره که خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.